سلام رفقا، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من و دوره استی خیلی خوش اومدید. اگر در مورد دوره استی هیچ اطلاعاتی ندارید، همین الان برید داخل چنل و قسمت اول، جلسه اول که مقدمه است رو ببینید، چون من نکات مهمی رو گفتم و توضیحات کامل داخل اون جلسه هست. همونطور که در جریان هستید، داخل دوره استی من 16 تا تکنیک به شما آموزش میدم که شامل نقطه ورود، استاپ گذاری و تارگت گذاریه که این 16 تا تکنیک به شما کمک میکنه ریوارد های بهتر و وین ریت بهتری داشته باشید. استراتژی نیست، تکنیکه و میتونید این تکنیک ها رو داخل استراتژیاتون استفاده کنید. کلا این دوره با هدف افزایش وین ریت و افزایش ریوارد، افزایش کیفیت معاملات شما طراحی شده. خیلی تخصصی، بدون حاشیه، بدون صحبت های اضافه. و این 16 تا تکنیک چیزایی هستن که خود من استفاده میکنم و نتیجه گرفتم، چیزایی که به دردم خورده و به خاطر همین دوست دارم به شما منتقل کنم. اگر که قسمت‌های قبلی رو ندیدین، راجع به نقطه ورود، نقطه زنی‌ها صحبت کردیم، راجع به استاپ گذاری صحبت کردیم. اگر اون جلسات رو ندیدید، حتما وقت بذارید ببینید، ارزشش رو داره. قبل از اینکه این جلسه رو شروع کنیم، دوست دارم تشکر کنم از همه دوستانی که چه چنل یوتیوبون که تازه راه افتاده رو حمایت کردن، چه بچه‌هایی که اینستاگرام رو حمایت کردن، پستا و استوریا رو همیشه میبینن و حمایتشون شامل حال من شده. ممنونم که هستید. حمایتاتون واقعا برای من انگیزه است، واقعا انرژی میگیرم. هرچند که اگر اینها هم نبود، من این مطالب رو باز هم در اختیارتون قرار میدادم، چون وظیفه من به عنوان یک مدرس اینه که این اطلاعات رو به شما انتقال بدم. این که شما چقدر استفاده کنید و چقدر علاقه‌مند به این دوره و مطالب باشید دیگه به شما بستگی داره، ولی من تلاش خودم میکنم تا بهترین کیفیت رو در اختیارتون قرار بدم. خب توی این جلسه میخوام دوباره یه تکنیک راجع به استاپ گذاری بهتون آموزش بدم و تکنیک امروزمون با استفاده از فیبوناچیه و خودم خیلی استفاده میکنم. همونطور که میدونید فیبو یکی از ابزارهاییه که من خیلی استفاده میکنم و خیلی دوستش دارم. دلیلش هم بهتون گفتم که چقدر دقتش بالاست و چقدر کاربردیه و میدونم خیلیاتون از فیبو استفاده میکنید و مثل من هم عقیده هستید که فیبو کیفیت بالایی داره. فقط این نکته رو بهتون بگم که بچه‌ها، دوره EST اون دوره پیشرفته که بهتون قولش رو داده بودم نیست، اون هنوز مونده و آموزش‌های ما ادامه داره، چون من سعی کردم مطالب رو تقسیم بندی کنم و تو فصل‌های متفاوت مثل این دوره که دوره EST است خیلی تخصصی بهش بپردازم و تو فصل‌های مختلف آموزش‌ها رو میبریم جلو. پس صبور باشید، همراه من باشید که آموزشامون ادامه داره و اون دوره پیشرفت خفنه که منتظرش هستید که استراتژی شخصی خودم داخلش هست، استراتژی BNB داخلش هست و KPI و تکنیک PMM و اون دوره هنوز آماده نیست. اما این قول رو بهتون دادم که این دوره پیشرفته که قبلا پولی بود و برگزار میشد رو براتون رایگان همینجا آپلود کنم و بذارم، اما زمانش هنوز نرسیده و دوست دارم تعدادمون بیشتر بشه، خانوادهمون بزرگتر بشه، افراد بیشتری این آموزش ها رو ببینن و زمانش که برسه من دوره پیشرفته رو در اختیارتون قرار میدم. اما یه سورپرایز جالب داشتیم که داخل استوریام براتون گفتم و بهتون نشون دادم که یک دوره‌ای به اسم X3 قراره براتون برگزار کنم که به احتمال خیلی زیاد بعد از دوره EST من این کار رو انجام بدم و ضبطش رو براتون شروع کنم. دوره X3 خیلی دوره فوق‌العاده، یعنی هم به درد افراد مبتدی میخوره، هم به درد افرادی میخوره که تجربه دارن. حالا افراد دو دسته میشن اینجا، اونایی که تجربه دارن و نتیجه نگرفتن، اونایی که تجربه دارن و نتیجه گرفتن. به درد همتون میخوره. چرا؟ چون این دوره به شما کمک میکنه افزایش درآمد از ترید داشته باشید. اونایی که درآمد نداشتن به درآمد میرسن و اونایی که درآمد داشتن افزایش درآمد تجربه میکنن. در رابطه با دوره X3 مفصل توضیح میدم، هم داخل استوریا هم داخل پست اینستاگرام
و به وقتش که به دوره X3 برسیم یک ویدیوی اختصاصی داخل یوتیوب براتون میذارم. بهتون میگم که دوره X3 چه دوره فوق‌العاده‌ایه و چه کارهایی قراره انجام بدیم و چه جوری تاثیراتش رو داخل معاملاتتون میتونید ببینید. مطالب دوره X3 برگرفته از کارگاه تریدی که قرار بود برگزار بشه، ولی به دلایل شخصی و مشکلات شخصی کارگاه ترید رو من هیچ موقع برگزار نکردم. کارگاه آنلاین بود و نتونستیم برگزار کنیم. اما دوره X3 کاملتر از اون کارگاه، یک سری مطالب کاملتر و بهتر و در قالب دوره X3 قراره براتون آپلود بشه. همراه من باشید تا بریم روی چارت و تکنیکایی که باید یاد بگیرین رو بهتون بگم. فراموش نکنید چنل رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت رو بذارید که ایناست که به ما کمک میکنه چنلمون بزرگتر بشه و خانوادهمون بزرگتر بشه و افراد بیشتری بتونن این مطالب رو ببینن. خب دوستان دقت داشته باشید، برای این تکنیک که میخوایم از فیبو استفاده کنیم برای استاپ گذاری، دو حالت رو ما مد نظر داریم. یا داخل تریدینگ رنج هستیم یا روند داریم، کانال داریم، میخوایم این حالت رو ترید داشته باشیم و میخوایم ببینیم استاپمون رو چجوری بزنیم با کمک فیبوناچی. یادتونه بهتون گفتم دو تا عدد 0.5 و 0.618 فیبو خیلی مهمه. اینجا هم با این عدد کار داریم، اما کاری که باید بکنیم حد فاصله بین 0.5 و 0.618 رو علامت بزنیم، یک باکس بکشیم و با این باکس ما میتونیم استاپ مشخص کنیم. داستان به این صورته که ما اگر روند داشتیم، کانال داشتیم، این باکسی که بهتون گفتم از 0.5 و 0.618 به دست میاد رو دو تا میکشیم، یعنی ضرب در 2 میکنیم و اونجا استاپمون رو میذاریم. اما اگر داخل تریدینگ رنج بودیم فقط همون فاصله رو میگیریم و باکسمون رو بالا و پایین تریدینگ رنجمون قرار میدیم. این واقعا به همین سادگیه، اما باید بریم روی چارت براتون مثال بزنم و ببینید که چه اتفاقی میفته. بچه‌ها به این تصویر دقت کنید. ما اینجا یک روند داشتیم، یک کانال داشتیم. این قسمت من میخوام معامله کنم، مثلا اینجا به هر دلیلی نقطه ورود منه، من تصمیم گرفتم اینجا ورود کنم و قیمت اینجاست. خب حالا من استاپم رو کجا بذارم؟ خوب دقت کنید. وقتی میخوایم استاپ رو ست کنیم اینجا آخرین حرکت، این آخرین حرکته. خب آخرین حرکت رو در نظر میگیریم. از این بالا به پایین من فیبوناچی رو ترسیم میکنم. همونجور که میبینید خط نیم و 618 رو من با دو تا خط قرمز رنگ مشخص کردم. اندازه باکسشون، ببینید این فاصله دو تا خط قرمز رو علامت میزنم و این باکس رو بالای 618 میبینید همینجا که باکس آبی هست، بالای 618 من این باکس رو قرار میدم و استاپ هم میفته پشت باکس. میبینید من این اول پاک کنم. استاپم رو پشت این باکس گذاشتم، پشت باکسی که پشت خط 618 قرار دادم و این حالتیه که ما کانال داریم، روند داریم. میام یه دونه باکس مشخص میکنم به اندازه عدد 0.5 یا همون نیم فیبو و این باکس رو قرار میدم بالای این خط 618 0618. این حرکت رو ما فقط و فقط زمانی که روند داریم، کانال داریم و داریم مثلا روند نزولی سقف و کف‌های پایین تر میبینیم این حرکت رو میزنیم. اما نکته که میخوام بهتون بگم چیه؟ این یه دونه باکسی که میندازیم، اول کلیپ من بهتون گفتم دو تا باکس برای زمانی که روند داریم. این یه دونه باکسی که میندازیم احتمال اینکه هانت بشه خیلیه، احتمال اینکه بازار بیاد اونجا یه تحرکاتی داشته باشه خیلیه، هرچند که من خیلی ترید روش داشتم و جواب داده. اما یه کاری کردم که مطمئن تره، بهتره. باکس رو دو تا کردم، یعنی این باکسی که اینجا هست رو دو تا کردم، اون فاصله‌ای که بین نیم و 618 در نظر گرفتم و دو برابر کردم، یه دونه باکس در نظر نگرفتم و اینجوری نتیجه بهتری داشتم، کمتر استاپ خوردم، استاپ مطمئن تری بود.
پس به شما هم پیشنهاد میکنم دوتا حالت رو تست کنید، اما کاری که خودم الان دارم انجام میدم دوتا باکس میندازم، یه دونه باکس نمیندازم. دوباره به تصویر دقت کنید. من الان فیبو رو مشخص کردم، فاصله 618 و نیم اینجاست. من باکسم رو میخوام بردارم و بذارم بالا. این باکس منه که دقیقاً جایی که 618 و نیم هست ترسیم شده. دقیقاً همین باکس رو به همین ضخامت میذارم بالا. اینا هم بذارم بالاش. استاپم رو میندازم پشتش. دو تا باکس، دو برابرش، اینو در نظر میگیرم. این حرکت خیلی بهتره، این حرکت خیلی دقیق تره. چون شما اگر یه دونه باکس در نظر بگیرید، اول اینکه تو محدوده خود 618 و نیم نباید باشه. ببینید این باکس اینجا خود 618، زیر این باکس 618، ما بالاش باید باشیم. اندازش رو گرفتیم، این یه دونه باکس و اینم دوتا باکس. دوتا باکسمون رو دارین میبینین و من استاپم پشت باکس دوم گذاشتم. این حرکتیه که استاپش قوی تره، بهتره و طبق تجربه از این نتیجه بهتری گرفتم. اما با این حالت هم، یعنی یه دونه باکس هم میتونید ترید بزنید با توجه به اینکه چقدر مهارت دارید، چقدر تجربه دارید، استراتژیتون چیه، ممکنه با این هم بتونید نتیجه خیلی خوبی بگیرید. پس خیلی راحت متوجه شدیم وقتی روند داریم چجوری فیبو رو ترسیم میکنیم، چطوری باکس رو مشخص میکنیم و باکس اول یا با باکس اول استاپ میذاریم، یا این حالت دوم که گفتم خودم بیشتر استفاده میکنم، دوتا باکس در نظر میگیرم، با دو باکس استاپمون رو ست میکنیم. اما زمانی که تریدینگ رنج داریم و تو دل تریدینگ رنج هستیم، میخوایم سقف و کفا رو ترید کنیم و نمیدونیم استاپ کجا بذاریم، اینجا آخرین روندی که، آخرین حرکتی که مثلا اینجا میخوایم شورت بگیریم به سمت سقفمون میره خیلی مهمه. فیبوی اینو ترسیم میکنیم. دقت داشته باشید من از اینجا فیبو رو ترسیم میکنم، میام فاصله نیم و 618 یه باکس میکشم، همین باکس رو بر میدارم میبرم بالای پیارزدم، بالای پیارزد هر جایی که بود اینو میذارم اون بالا و استاپم رو میندازم پشت این باکس. شما فرض کنید نقطه ورود من اینجاست، استاپم پشت این باکسه، باکسی که از 618 و نیم به دست اومده و این باکس رو باید پشت پیارزد قرار بدیم. مهم نیست پیارزد چقدر بزرگ یا کوچیکه دیگه، اونو باید درست ترسیم کرده باشی اول کار که میخوای تریدینگ رنج رو ترید داشته باشی. و بعدش فقط این باکس رو یه دونه باکس برمیداریم میندازیم پشتش. دلیل این که من میام باکس رو مشخص میکنم و پشت پیارزد میندازم چیه؟ چون وقتی میایم این فیبو رو ترسیم میکنیم، دوباره ببینید فیبو رو ترسیم میکنیم، بازار اومده 618 و نیمو شکسته. وقتی این اتفاق میفته خیلی دوست داره خودشو به یک، این خط یک میبینید و خط صفر که پایینه، خیلی دوست داره خودشو، یعنی داخل تریدینگ رنج این کارو میکنه، این دوتا خط رو تاچ میکنه و ما باید استاپمون بالای صفر و یک باشه. اما بهترین حالت ممکن چیه؟ بهترین حالت ممکن اینه که اون باکس 0618 و نیمو برداریم بندازیم پشت پیارزد، این استاپ مطمئن تری به ما میده. پس در بعضی از مواقع ممکنه پشت یک و صفرم استاپ بذاریم. من خودم یه وقتا این کارو میکنم طبق استراتژی که دارم، حالا شرایط خاصی داره، اما شما بهتر این تکنیک رو که میخواین استفاده کنین بیاین باکس رو مشخص کنین پشت پیارزدتون بندازید. اما اگر دوست داشتید که از این روش استفاده کنید میتونید باکس رو ترسیم کنید و پشت 0 و 1 قرار بدید. تکنیک فیبوناچی برای استاپ گذاری به همین سادگی بود که دیدین، یعنی چیز پیچیده‌ای نداشت. فقط نکتهش اون باکس بود که برای روند و کانال می اومدیم دو تا باکس در نظر می گرفتیم که کیفیت بهتری داشت، اما با تک باکس هم می شد. حالت دوم که تریدینگ رنج داشتیم می اومدیم پشت پیارزد اون باکس رو می انداختیم. تنها نکتهش همینه، پیچیدگی نداره، اما انجام دادنش داخل بازار کار ساده ای نیست.
نیاز به تمرین داره. الان میخوام براتون روی لایو بازار مثال بزنم، روی کندلا، روی چارت بهتون نشون بدم که روی روندا چجوری این استاپ رو مشخص میکنیم و زمانی که تریدینگ رنج داریم چجوری این استاپ رو مشخص میکنیم و عملکردش به چه صورته. روی لایو بازارم بریم ببینیم چه خبر. همونطور که میبینید یک تریدینگ رنج داریم که تو جلسات قبلی هم روش مثال زدم براتون. اینجا فرض کنید که ما میخوایم یک معامله شورت بگیریم داخل این نواحی. ما اینجاها میخوایم وارد معامله شورت بشیم، به هر دلیلی نقطه ورود من اینجاست. خب و استاپ هم رو میخوام مشخص کنم کجا باشه. چجوری استاپ رو مشخص کنیم؟ خب من فیبو رو میام از این قله که بالا داشتیم آخرین حرکت به این پایین اینجا وصل میکنم و اندازه اینجا رو ببینید، چون اونجا شلوغه من این ور میکشم، فاصلش انقدره 618 و نیمه. من این باکس رو بر میدارم میذارم پشت پیارزدمون. من فیبو رو پاک کنم که چارت خلوت‌تر بشه. باکس رو گذاشتم پشت پیارزد. حالا استاپم رو میارم میندازم پشت باکسی که از 0.5 و 0.618 به دست اومده بود و این میشه استاپ من. حالا اینجا ما گذشته خیلی راحت صحبت میکنیم که ببین استاپ نخورد. دیدیم بعضیا دوره درست کنن وای دیدی استاپ نخورد فلان، خب گذشته است. ولی خب رو لایو بازار این کار زیاد انجام دادیم. این شکلی داخل تریدینگ رنج میام استاپ هم مشخص میکنم. حرکت آخرش برام مهم بود. فیبوشو ترسیم کردم و 0.618 و 0.5 حد فاصلش رو باکس کشیدم. باکس رو برداشتم گذاشتم پشت پیارزد. اگر این پیارزدم انقدر بود بازم مینداختم پشتش. این نکته است و حواستون باشه. و اما زمانی که یک روند داریم، یک کانال داریم، یک موج داریم میخوایم معامله کنیم، به هر دلیلی شما فکر کنیم من نقطه ورودم اینجاست، روی این نقطه است. حالا من میخوام استاپم رو با همون تکنیک فیبو بهتون نشون بدم. این حرکت آخرش از اینجا بوده دیگه، از این بالا به اینجا من میام فیبومو ترسیم میکنم. حد فاصله نیم و 618 رو مشخص میکنم. اینجا میشه باکس اول من که بهتون گفتم میتونیم پشت باکس اول بندازیم. اما من میخوام اون حرکت دو برابری، دو تا باکس رو در نظر بگیرم. یک باکس دیگه در نظر میگیرم میذارم پشت این باکس و استاپم رو پشت این یکی قرار میدم. اینجا من فیبو رو پاک میکنم که چارتمون خلوت تر بشه. ببینید به این صورت من استاپم مشخص کردم. استاپم گذاشتم پشت باکس دوم. پس یه جمع‌بندی بخوایم بکنیم، مثال روی چارتم براتون زدم. یه دونه تریدینگ رنج و یه دونه روند که لایو بازارمون است. حالا داریم رفتارش رو میبینیم. البته لایو که بهتون میگم یعنی نزدیک به لایو بازار هستیم. پس برای روند دو تا باکس در نظر بگیریم بهتر، ولی تک باکس هم میشه. حد فاصله نیم تا 618 و اگر تریدینگ رنج داشتیم کاری که میکنیم حد فاصله نیم و 618 رو که از روند آخر، حرکت آخر داخل باکس به دست اومده برمیداریم، اون باکس رو میذاریم پشت پیارزدمون. حالا سقف و کف که داریم، لانگ داریم معامله میکنیم، شورت داریم معامله میکنیم، هر چیزی که هست پشت پیارزد اون باکس رو قرار میدیم. یه دونه باکس، نیاز به دوتا باکس نداره. و ممکن است شما با توجه به یک استراتژی خاصی، یک تکنیک خاص دیگه، مثلا تکنیک MA که بهتون آموزش دادم یا تکنیک های دیگه که بهتون آموزش دادم، بخواید دو تا باکس در نظر بگیرید برای تریدینگ، یا مثلا بگید خب اونم باهاش ترکیب کردم یکم بزرگتر میذارم. دست خودتونه دیگه، استراتژیتون رو چجوری میچینید. اما اگر فقط همین رو بخواید در نظر بگیرید، قوانینش اینه، شرایطش اینه و من به این شکل استفاده میکنم. امیدوارم که از این جلسه هم لذت برده باشید، مطالب رو گرفته باشید. ممکنه برای بعضی مطالب تکراری باشه، میدونستم، ممکنم هست نمیدونستم، نمیدونم چند درصد از شما اینا رو میدونستید، اما چیزی که مشخصه اینه که آموزش کاربردی، ابزار کاربردی، تکنیک کاربردی که خودم زیاد ازش استفاده میکنم و میدونم به درد شما هم میخوره. پس ارزش تمرین کردن داره. براش وقت بذارید، نوت برداری کنید و تمرین کنید. اول بک تست بگیرید و بعد به رو لایو بازار انجامش ببینید. نتیجه فوق العاده است. یعنی من به چند تا از دوستای نزدیک خودم که
با هم دیگه در ارتباط هستیم، این نکات رو گفتم، واقعا لذت بردن، چون با استراتژیایی که خودشون داشتن، کارهایی که خودشون انجام میدادن، ترکیب کردن، براشون نتیجه فوق‌العاده‌ای رو داشت و همونطور که برای من نتیجه داره میتونه برای شما هم نتیجه بده. اما 100% نداریم. ممکنه هم از نتیجه نگیرید یا دوستش نداشته باشید، اصلا به هر دلیلی ارتباط نگرفته باشید، یا اصلا بگید آقا این داره مطالب غلط میگه، اصلا به درد نمیخوره، منسوخ شده، هر چیزی، هر فکری دارید برای خودتونه. چون من دارم با این تکنیکا ترید میکنم، استیتمنت هم گذاشتم براتون و دیدید سیگنالا و کیفیت معاملاتمو. بچه‌ای که منو باور دارن، میدونن من چجوری ترید میکنم، ازشون خواهش میکنم که این مطالب رو بنویسن و اجرا کنن، نتیجهش فوق‌العاده است. یادتون نره تو معامله گری ما اصلا ادعا نداریم من بهترم، فلانی بهتری، یا مثلا میخوام شاخ فلانی رو بشکنم و از این جور داستانا نداریم. ما یه دونه تکنیک، یه دونه استراتژی هم داشته باشیم که بتونیم ازش پول در بیاریم کافیه. حتی اگر کل دنیا بگن این به درد نمیخوره. اینو فقط خواستم یادآوری کنم که درگیر حاشیه نشید، درگیر اصطلاحات و این بهتره اون بهتره و از این جور داستانا نشید. اصلا بذارید بگن من بدم، بذارید بگن شما بدید، شما اشتباه میرید. اگر به مسیر خودت ایمان داری، میدونی داری درست انجام میدی و درآمد داری، این خیلی مهمه که درآمد داشته باشی. درآمد داری پول در میاری از داخل این بازار، مسیرتو عوض نکن، همون مسیر رو ادامه بده. یادتون نره که دوره EST 16 تا تکنیک به شما داده و این 16 تا تکنیک به شما کمک میکنه وین ریت بهتر داشته باشید و ریوارد بهتر. این 16 تا تکنیکایی هستن که خودم استفاده میکنم و تجربهش رو دارم و دارم به شما منتقل میکنم، به شما آموزش میدم. ارزشش رو داره، براش وقت بذارید. اگر در جریان دوره EST نیستید، حتما برگردید بقیه قسمت ها رو ببینید، در مورد نقطه ورود، استاپ گذاری، تکنیک هایی که گفتم رو ببینید. بی‌نظیره و مطمئنم نتایج عالی میگیرید. ممنونم که تا اینجا همراه من بودید. لایک و کامنت فراموش نشه، سابسکرایب کنید، اون زنگوله رو هم حتما بزنید که ویدیوهای جدید، دوره های جدید، مطالب جدید که میذارم سریعا براتون بیاد و مطالب از دست ندید. ویدیوی بعدی و آموزش بعدی تو راهه، منتظر باشید.